بیایش. این لباس و زیورالا تو خانواده زینال فرستادن. گفتن تنم کنم ببینم خوبه یا نه. تو بگو بهم میاد؟ خیلی خوشگل شدی، فوق‌العاده خوشگل. ممنون. رباب یه چیزی بهت بگم؟ تو خیلی ساده و معصومی دختر. یعنی چی؟ یعنی این که با دیدن لباس و زیورالات اینقدر ذوق کردی، اینقدر خوشحال شدی، در صورتی که شریک زندگی تو نپسندیدی. حتی هنوز اینم نمیدونی که اون چه اخلاقی داره رباب، یا چه شخصیتی داره. وقتی اومدم تو این خونه خیلی کوچیک بودم. اصلا یادم نمیاد هیچ وقت چیزی رو به میل خودم انجام داده باشم. هر تصمیمی رو دایی و زندایی برام گرفتن. چه لباسم بود، چه دانشگاهم. همیشه بهترینا رو انتخاب کردن. اینجوری بود که همه چی تو طبق برام آماده بود. رباب، بین انتخاب لباس و انتخاب همسر خیلی فرق هست. آخه تو چت شده؟ اون ممکنه شخصیتش خیلی فرق داشته باشه. ببین تو چقدر ساده و متفاوتی. ممکنه روحیاتتون به هم نخوره عزیزم. ببین چی میگم. اگه تو بخوای الانشم میتونم برات یه قرار جور کنم. برو باهاش بیرون، یه بار ببینش. ممکنه ازش خوشت نیاد آخه. الان که همه چی تموم شده، فردا باهاش عقد میکنم. الان ببینمش به چه دردم میخوره. رباب، اگه تو بخوای الانم میتونی ردش کنی. هیچ کس مجبورت نمیکنه که. کسی که دایی و زندایی برام انتخاب کردن چطور میتونم رد کنم؟ هر چی هست، هر کی هست، من راضیم. خب اگه اون از ته دلش نخواده چی؟ اون وقت چی؟ آخه چرا منو نخواد؟ مگه چیم کمه؟ قضیه کمی و زیادی نیستش که رباب. آخه تو چرا اینقدر مظلومی؟ ممکنه بعد ازدواج روحیاتتون به همدیگه نخوره. اون از ته دلش قبولت نکنه. بعد چی کار میکنی ها؟ مردم بعد عروسی هم به هم میزنن. عیبی نداره اگه اخلاقشون به هم نخوره. ولی تو چی کار میکنی؟ من آدم خیلی ساده ایم. بیازارم، بیرنگم، همونطور که آبه. هر رنگی بهش بدی همون میشه. همونطوری. آره راست میگی، ممکن اخلاقمون به هم نخوره، ولی من در هر صورتی تحمل میکنم. تو چی فکر کردی؟ این ازدواج به خاطر زینال منه؟ این ازدواج به خاطر امیر و خواسته نابجاشه، برای اینکه جلوشو بگیریم. هر چی میشه بذار بشه. خیر هممون تو اینه. من میرم لباسمو عوض کنم. कोई चांद रख